و پنیر و چایی کد خدا بی حیایی، نون و پنیر و چایی کد خدا بی حیایی. ای لعنت بر این چایی، من کدخدای ضد فسادی هستم و با فساد در فینیتو برخورد همی میکنم. آهای قالقال، برو تتوی این فساد چای دبش را در بیاور و حساب او را خیلی دبش برس. ای به چشم کدخدا، رفتم که رفتم. های پیدایت کردم. ای مردک مفسد، تو همان هستی که چای دبش وارد کرده ای و اختلاس همی کرده ای. به من مربوط نیست. بابایم چایی ها رو صادر کرد، داییمم همون چایی های صادراتی رو دوباره وارد کرد. بابایت کیست؟ فرفر. داییت کیست؟ شلشل. هر دوی شما دستگیر می باشندی. کوفتدان بشود آن چایی که می خورید. برو بابا دلت خوشه، خود ریس در گمرک بود، همه را تایید همی کردندی. از را هم خود ریس همی داد. مردک تکخور، این همه سکه قلومبا کرده ای تنها؟ مگر تو وقتی دکر را قورت دادی سهم ما را دادی که حالا سهمت را میخوایی؟ الان میبرمت نزد کدخدا و حسابت را میرسم. کدخدا، اینها چه میباشندی؟ خودتو به خریت نزن، پولای اختلاس چایه. پس شما که گفتید بروم سلطان چای را دستگیر کنم و با فساد مبارزه همی بکنم. جلوی اهالی یه چیزی گفتم، تو هم جای این مسخره بازی ها بیا سهم تو بگیر. آخ جون، یه چای دبش هم بریزم که ستایی بخوریم. بله من خودم درستش کردم. کد خدا کفن نشه، این فینیتو وطن نشه. کد خدا کفن نشه. اهالیان چنان چای دبشی یادتان بدن که در تواریخ بنویسن.